سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این ماکارونی خوشمزه و خوشرنگ رو ببینیم. یه ماکارونی خوشمزه ایرانی با این ته‌دیگ ترد و پرطرفدار. مواد لازم: ماکارونی 500 گرم که از هر شکلی که دوست داشتین میتونین استفاده کنین. گوشت چرخ کرده 300 گرم. گوجه فرنگی متوسط حدوداً 7 عدد که بهتر از گوجه فرنگی رسیده و نرم و آبدار استفاده کنید. اگه گوجه فرنگی نداشتیم میتونیم به جاش 2 قاشق رب جایگزین کنیم. سیب زمینی برای ته‌دیگ ماکارونیمون که شما میتونین از هر ته‌دیگی که دوست داشتین استفاده کنید. پیاز متوسط 3 عدد. رب گوجه فرنگی 2 قاشق غذاخوری پر. پودر فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، نمک و فلفل دلمه‌ای 1 عدد. خب برای شروع گوجه رو پوره می‌کنیم. من گوجه رو با پوست ریختم تو میکسر و پوره کردم. شما میتونین از رندم استفاده کنین و رنده کنین گوجه رو. حالا پوره گوجه رو میریزم داخل یک قابلمه کوچیک. راستش من پوره گوجه رو به این شکل اضافه نمی کنم به گوشت، چون به نظر من گوجه رو بذاریم غلیظ شه آبش کشیده شه و بعد به گوشت اضافه کنیم یه مزه ربی و خوشمزه تری به غذامون میده. به پوره گوجم 1 قاشق روغنم اضافه میکنم و میذارم رو حرارت بمونه تا آبش کشیده شه. پیشنهاد میکنم که شما هم اول پوره گوجه رو بپزین غلیظ شه، بعد ازش استفاده کنید تا مایه ماکارونیتون خوشرنگتر و خوشمزه تر شه. خب ببینیم پوره گوجه به چه حالت در اومده. من حین پخت نوک قاشق چایخوری نمکم بهش اضافه کردم. ببینیم مثل رب رقیقه. این پوره گوجه ماکارونیمون رو خیلی خوشرنگ و خوشمزه تر میکنه. حالا یه مایتا برمیذارم رو حرارت و روغن میریزم و میذارم روغن داغ شه. روغنم کم نمیریزم برای مایه ماکارونی، چون به ماکارونیمون قرار نیست روغن اضافه کنیم و همین روغن رو استفاده میکنیم در کل. پیاز رنده شده یا نگینی ریز خورد شده رو اضافه میکنم و کمی تفت میدم تا به پیاز تبخیر شه و پیازم کمی نرم شه. خب من پیازو تفت دادم و آب پیازم کشیده شده. دیگه بیشتر از این تفتش نمیدم چون میخوام که گوشت رو خوش طعم کنه. حالا گوشت رو بهش اضافه میکنم و با پیاز خوب مخلوطش میکنم و تفت میدم تا گوشت باز شه و رنگش عوض شه. از حرارت کمم استفاده نمیکنم تا گوشت زیاد آب نندازه. خب من گوشت رو تفتش دادم و الان هم رنگش عوض شده و همین که آب گوشتم شده. حالا زردچوبه، فلفل سیاه و نمکم اضافه میکنم و حدود 1-2 دقیقه تفتش میدم. خب من ادویه رو خوب مخلوطش کردم و تفتش دادم. حالا رب اضافه میکنم. من از 2 قاشق غذاخوری پر استفاده میکنم چون قراره که پوره گوجم استفاده کنم و پورم خیلی خوش رنگه. دیگه بیشتر از این رب نمیریزم. اگه شما پوره گوجه ندارین و یا گوجه رسیده و خوش رنگ ندارین میتونین از رب بیشتری استفاده کنین. ربم تفت میدم تا رنگ باز کنه و خوش رنگ و خوش طعم‌تر شه. من ربم تفت دادم. حالا پوره گوجه رو که آماده کردم بهش اضافه میکنم و با گوشت خوب مخلوطش میکنم و کمی تفت میدم. میتونیم پوره گوجه رو بدون اینکه بپزینم توی این مرحله اضافهش کنین، اما خب به نظر من به این روش مایه ماکارونی خیلی خوش طعم‌تر میشه، چون الان پوره گوجه من طعم و بوی رب میده و طعم و بوش خیلی با پوره گوجه آبکی و خام متفاوته. نظر شما چیه؟ به نظرتون طعمش فرق میکنه یا نه؟ خوشحال میشم که تو کامنت ها برام بنویسین که شما از چه روشی استفاده میکنین. خب حالا حدود 1 لیوان آب میریزم
و در ظرف رو میذارم تا با حرارت ملایم بپزه و طعم مواد به خورد هم برن و آبش کشته شه. تا گوشت بپزه من فلفل دلمه و نگینی خیلی ریز خوردش میکنم. ببینید چقدر ریز خوردش کردم. اینم از فلفل دلمه نگینی ریز خورد شده. خب الان آب گوشت کشته شده. فلفل دلمه رو اضافه میکنم و با موادم 1-2 دقیقه تفتش میدم تا هم فلفل دلمه یه تفتی بخوره و همین که مایه ماکارونی مگه آب اضافی داره کشته شه. من فلفل دلمه رو توی این مرحله اضافه میکنم چون دوست ندارم که همراه گوشت بپزه و مایه گوشتیم زیادی طعم بوی فلفل دلمه بگیره و طعم فلفل دلمه غالب شه تو غذا. خب اینم از مایه گوشتی خوشمزه‌مون. حالا بریم سراغ ماکارونی. داخل یه قابلمه بزرگ آب ریختم و گذاشتم جوش بیاد. بهش نمک اضافه میکنم تا طعم بگیره. کمی زردچوبه هم اضافه میکنم تا خوش رنگ تر شه. حالا ماکارونی ها رو میریزم تو آب. حرارت هم بالاست. کمی همش میزنم تا ماکارونی ها به هم نچسبن. خیلی آروم هم بزنید تا نشکنن و خورد نشن. یه قاشق روغنم میریزم که مطمئن شم که به هم نمیچسبن. خب ببینید من در حدی میذارم ماکارونیم بپزه که نرم شه اما خیلی مغز پخت و له نشه، چون قراره که بذاریم دم بکشه و بپزه. پس اگه توی این مرحله زیادی نرم شه بعد دم کشیدن ماکارونیم خمیری و له میشه. ببینید در حدی که مغزش خیلی نرم نشه کافیه. زمان پختش هم بستگی به حرارت و قطر ماکارونیتون داره. خب من برمی‌دارم آب کشش میکنم و روش آب ولرم میگیرم و کمی زیر و روش میکنم تا نشاستش بره و به هم نچسبه. داخل قابلمه کمی روغن ریختم. حالا ته دیگه سیب زمینیمو میذارم. به سیب زمینیم هم کمی نمک زدم که خوشمزه تر شه. حالا یه لایه از ماکارونی آبکش شده میریزم و یه لایه از مواد گوشتی و به همین ترتیب ادامه میدم. خب حالا در ظرف رو میذارم تا با حرارت متوسط رو به بالا بخار کنه و بعد اینکه بخار کرد دم کنی میذارم و حرارت رو کمتر میکنم و اجازه میدم که با حرارت ملایم حدود 30-40 دقیقه دم بکشه. خب اینم از ماکارونی خوشمزه ما. به به ببینید چقدر خوش رنگه. خیلی آروم از بغل همش بزنید تا با مایه گوشتی مخلوط شه. کافیه فقط یه بار به این روش ماکارونی رو بپزید. مطمئنم که عاشق طعم و رنگش میشین. اینم از ته‌دیگ سیب زمینی ترد و خوش رنگمون. ببینید روغن مایه ماکارونیمون باعث شده ته‌دیگمون چقدر خوش رنگ شه. امیدوارم شما هم درستش کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.